بابا بد اخلاقن چقدر مردای شامی، به جای قلب سنگ تو دلاشون، با این دستای سنگینی که دارن دلم میسوزه واسه بچه هاش. یه جوری زد چشام تار هنوزم، یه جوری زد ای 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 قدم از درد خمون، جای دستش یکم بهتر شده اما جای انگشترش رو صورتم. تو روی نیزه و من روی ناقه، تو چشمات باز و من دستان بسته، چقدر شکل همین بابا نگاه کن، منم مثل تو دندونم. به ما آسمون میگفت شمع شمستون منی، یاد عموم بخیر که تو مثل عمو جون منی. بابا